آهنجی کنون منیم صبح نوبت داشت احتمالا صبح چون نوبت هم باید داشته بود لا تا چندی شاید که ما آخرش نه اصلا بود مشکلی نه آره مثلا ساعت همچین آخر ما عوض ولی خیلیه تا اصلا اینی هیچ کاره ای فریب بخیبات از هم باید کوتاه بیایی خیلی کوتاه کوتاه خیلی بار میبود یه روزاتی بیش بخصم آینه آرام بگم خلاف قومی کنه علاف شده ما باش گفتیم به خوش قوم نشید بدن من داری بدشی خواهد به اکتی آقا یومن سی آخرین بار داشتی گم اومدی من مارتون اکتی آقا هم باشی گم اکاو میشه دکتون بریم نظرش بریم به دفتر رسمی ازدواج و روی نوبتی بزنیم که من با پدر طرف صحبت کنم دیگه چی همونی که نتیشه شده همونی که یعنی؟ نه بعد از بزرگ بگیر بله آنی مزید یالا ده قبول نکرد یا آخرین بار میرم یه نوبتی زنم میگرم که یاد آقایی عقلی که نمیه خوبه چطوره؟ با کونه چی با میکرد؟ نه دست دارم میخوایی؟ اونم یه نوبت که عدد قبول نشه یه نوبت جلوی سی صبح نه یه نوبت داشت صبح بریم به
یه چاره نیست قبول نکنه. نه آروم باستانی آره چیکارش میکنیم آمره دیروز شما یه چی نگاه نه؟ دوش خواست رو بیارش استان ماشین خراب بود. بعد نقشه مهمی یه ده خب مولانی یه ده قبول نچه صبح یه ماشی جرام و هماهنگی کنم بنیم صبح نوبت داشت احتمالا صبح چون نوبت هم باید داشته بودیم نیم یه چاره ای نیست چه کنیم؟ همون وشیگون عقل نه چی بد داره این کاری کنیم حالا این گیتی ما باید یه قبول کنیم ما واقعا الان با هم داریم زندگی کنیم فکرم درگیر رو بیره چه علتی داره زهری کنه با تو یعنی واقعا میخوام فقط من زیر کار بکنم فقط کار کنم یک بار رضایت بی راستی گرم هنچه رضایت مریم بمرین اف کنیم یان دوباره بام دعوی کنیم زمان اگر رضایت هم بی اما ولی اتفاقا خود دوست بادی فرید دانه باز بالا ای آین نزیره به تو بالا کنی انجام باز بالا هی اندازش عقب تأخیر اندازش بعد زایی جنم گیر افتاده و بینیمه
مهندس هم اومد. ماشین آورده؟ آه. این ماشیش نگاه درست چیه بود؟ الله حالا سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ اول بری خوبی؟ نه خوبی نه من اول خوبی حتی شدی نگاه خوابید بیا بش تو بعد تا رضایت بین چی شدی؟ یه خوبه پیچه با بی میلیون بشنه آشیان فکر خوبه میلیون بشنه هزینه بردم خسارت بردم اگه پیل بیا تا رضایت نه تا چندی شاخه چی ما آخرش نه من اصلا بود مشکلی ندارم مثلا خسارت همچی نخواه ما اول به تابر عقدمون ثبت کنی بعد رضایتی دم من اصلا قبول نکنیم من دسته خیلی عقدش شده خود دنی و دوره داداش، ما بگو مثلا تو. جمونه کنی از زندو تا تمنه یه نبی بشی یا نیش تو بگم رفته ما این خسارت تقدا یا به تا رضایت به عکس میکنم دیگه نه با هم من به عقد ورد کنیم خسارت خود دیروز اومد اگه فعلا بود 2 میلیون دادم به تا آزاد هرچی ایگو تا یه خوردش قضی دیندای دید یه خوردش هم اینجوری یه مشکلی گذشت نداره کن. ما اول تابر گذشت ازدواج کن. ثبت کنی دیگه ازاز ساعت خاطر حتما یه کاری یه چلکی هستی که گوی نیاد داداش چه چه دارم دیگه آقا بره هنه آزاد کنیم تعهد بریم چه نه آموزان شو آقا ما اصلا اتفاق خیلی از این سیت کار کنم من چه خوشبختی دوست نیخی کاری که دیگه بس سونه کارتی تو که فعلا ایرو باشی من خواهی کاری که چند بیان بینه بیم تو فعلا رضایت اینه بهش بیاد نه اگه من اصلا نداره من رضایت نیرم من رضایت نیرم اول باید بره عقدمون رو ثبت کنی بعد بیا رضایت میشی نی بو باید 3 دفعه فریب خوردم نیتریم ما لامه داخل چای اماره یه چای خیلی نه دست چوی خالی تا بره سرکار شروع کنی کار نه ما دنونی بود که او را داره خلا از او راه بیای ری مزام شاب و او چیشی یا چی آیا ما من مزامو بی دوباره سرباز گون بره دستیش کنیم والا من بیکار نیستم چند خطش رم دستی چی کنم نه دنونی دیگه در من دست یه چی گفتن در خود رفیق خود ما کانا من آروم هم هر تو جومی دست دانه کاری کناسی دست دانه کار بی نارم و ریبت زیم ایا تهسی رضایت تبه ایا نه تهسی هم در خود دونی و هم خوش و چاشن ما بس کنم به بازه دست بیاد تا میونه واسه باشه الان 10 بار اومدی ما رو تردید کرده ما ما به خاطر همیه که آموزش اینو گفتیم بدش کن بدش کردیم وقتی جناب عالی این گرزان نیرم آقا باز دوباره میام مزان تیم آقا، مت اوستی بیا و بگوی مثلا و اون مهندس بیا و ما بگوی ریز من دستی ما دنی آقا من الان یه عقدی من چقدر طولی کشه 1 ساعت بیشتر طولی کشه والا 1 ساعت خوش ما میگم رفتی من ناره رفتی من داشته من خو میگم آقا بر تا به مزه اخشو کنی یه در رفتی من ناره یه رفتی خوش داره داداش اینو سختی جره دیگه باید رضایتی بی بابا تو داری سخت جیری کنی دیگه نه انتق ما این شاد تا ما یه دونه نیخه تو یه خین آه چه عقد بود چه نقد بود عقد بشی کنی آخره باشه از کاری چیشا یه دونه خیر بگو روز اول یه قان نرگیم بیم جومو کر جومو که نیخوام تو نخواست ادام واسه پات تامنه چی عقده تو فعلا رضایت کر جومو ما به خاطر همین یکی گم داریم هرچی میخوای گم فهم بنه اصلا خزم به خاطر همین فامیلت یا نیگون آقا شا عقد نیستین و همون رهام و اینو کیای نگاه آقا شا عقد نیستی با همین محمد نه عادت ما وشو گم اما تی رضایتی بویده یه آدم رو باید کرده اصلا چه واسه باید واسه زندان زنده میشه بکشه زشته سیمان زشته مردم ما گان کر جو تونه یا آقا چلا دور تونه نسه روز بس زندو ازش نیست که دوره با آدم رو بایی کرده داری زیر خوش بی نه بردش دای خونه شیسم یعنی بعد تا باش ازدواج کنی هم قبول نچ نه ما ویتون وارزا نیو فعلا بیا بریم یک کارت رو بویم همش دادا چسبیدن نمیدونم
اصلا نیسته تو داری سختگیری کنی اگه راضی هم نیستی که ما کار کنم تازی نمی بردارم وزیری رو دادا یه خوی آخه باشه قطعا. نه یه بار بزنی پای کاری رو ساعتش بی بزنش من با الانی داریم میبینی تو؟ نمیشه تو یه خورده دور برداری هر موقع فرصت کردی با مردم صحبت کن نتیجه برسی چه تازه میدونم آماهنگ کنم چون به نخی اجازه نراده چی کنی باید صحبت کنم کسی
بالا. من اینه کار که رضا چه بسونی وی ترسیم از اون جان نار تو زم میده نونو و از اون نار میده بیاشیم میده آبانی استاد چای یک ملت هم بیاریم. يكون كذا هو خذ السنة يكتسك لي ما. حرف آخر أخذ من المعزلش كني. ما بیادم بریش آوردم موقعی ایستادم مادرش هم ریخته دیگه داشتیمون این دو روز ریشی زنه پسر داشتیم اگه پوله رو بگی خسارت تو نداری شما خم نمیاد نه خسارت تو نداری نه رضایتی اما تو برای عقد تو کنی این ساعت کلی ششیره عقد کنی معزلش کنی بعد یه رضایت. نی بود باید پسر داشتیم آزار کنی اونا بیان با مو شاید چند کنه نه ایده خالی کنی؟ نه از آخرته؟ تا رضایت نهی نه نه این هست رضایت نگید باید عقد میان اول ساعتش کنی بعد رضایت. رضایت بید عقد همش ایده خالی کنی؟ نه بده تا رضایت یه قاله نهی نه داداشو چه زندون عدد از 15 روز که داداشی به ما این داداشی 2 روز برای اطلاع چه کنیم بده حتی آدم اینه رضایت بده بره مقصود این درست شکلی باید تصمیم بگیری آموزش آموزش ازش جواب. نه بده آر ریوی زده بگم باخو نه این ما سالا سر مصری بی پسرمی و آموزش حالی نه خالی که زوان نه خالی نه باید رضایت چه بی حالا بخاطر داداشی بگید تو شما چی مای کنید ما يقول رضایت من نمیدونم يقول رضایت دیدی بعد صبره عقد کنی ساعت نشینی بعد رضایت. داداشی بگی کار شد من نیخواد عقد کنی من همون معامله تو خود تدا بخی عقد کنی من نیبو نه بخیر ما نخیر برسد نخیر هستی ما با جمعو کنیم جمعو آزاد که بیا تا اون رد شو دست ببین بیم با هم عقد کنی ما به ما با هماهنگی کنیم بیم یه رضایتی بیم مقسم آینه آرام بگم عرض بکنیم باید صحبت کنم هستی Kıçı. O zaman bu hazır kalbine. Çünkü bu evet uzağa değil bazı. Bazı hesap. Toprağı asam. Ben
مایرم اما داری مایرم عقل بوده ثبت کنی خب بیاین روزا تمشی خوبه پس صبح آماده بو خب یا ماشین چی با دستم با مهندو با اون دلبان زد دیگه چی کنی؟ دیگه چاره نیست چی کنی؟ بالاخره اگر قبول نشی ایران پیخون هم بوده نه یه چیز زنه که کنجام بوده بکنم بودم سامون رو برم صاحب شد خب باش الان صبح زنگ زنیم حاجاقایی نخون اما هنگی کنیم باش داخل شهر بریم عقد کنیم دیگه بعد بریم رضایت کنیم خوبه؟ این یه چیز ساده ایه آقا عقد کنیم بیایی بریم رضایت کنیم مشکلی نداره فقط بهش نگو آه تو هماهنگ کنیم بریم خیلی آقای درست کنیم لازم خیلی آقای درست قربونی که ما هم باید ببریم صبح بریم حتما ثبتش کنیم اون موقع بریم رضایت دیدیم چه ده بهونه نوشته بودیم صبح با عرفی آویه
بیا خسته نباشی. استاد دست داره. Yechim che presiva. Yechim che presiva. Ya perfetto. ما طبعا ربنا بكيفه. شب درسه بشو. هم دورنه بیا. روغن چی؟
اینجا صبح حتما بریم آه باش میکنه هرچی با که با صحبت کنم باش صبح بریم داداش داداش دست در نکنه در نکنه. از تو و بفرما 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 سلام بیا نداشتن یه کاری کن بالاخره بینید تا دیدون خان خبر ارزشو کن فترت نه اون پسر داشو آزاد کو خیلی خبر آزاد باید کنی دقتی تنه بجوری چه انت باهن آزاد کنی نیو بوی و منوسی باید بیزیلو ما ملوسی نیاز دلیو نیه زیلو خزن چیه نیری اصلا ببینم یه رو باش اینه تیگو شاخه من فریب ما بریم بریم نه هیچ بری بیان نی ما با خوبه تیگو ما ما جوم و اینه باش کاری کنی ما بره خوبی خان داره میگم. همین چه تیگو ما هم به خوبی دار میگم استاد بفرما عقد ما کلن یه یعنی سال دستوری دوم یعنی همین دست پاتش کنین اون یا کوره باش طابقه برسی و قانون هم نمیرسی کنی من هرچی ما خوبی بود ما خوبی بود مثلا اونا چه این جوی ما نبه مبری هستن که جویل محمدش باید برویه بخاطر آقا بخاطر تو بودی دوار یه نبیتی سادری ما یکی دو بار فریب کردیم یه فریب نیخریم ولی خیلیت تا اصلا اینه هیچ کاره ای فریب بخیبات اصلا باید کوتاه بی ما خیلی کوتاه کوتاه خیلی بار میبوی زینه ما رو بودن رفتن از 4 روز به زندان نیست که به آزادش اصلا کن داریم او بی دلش خواست بردش این سهم ما ایگون تو رضا ده تا بیم شد این دوره نمودنی؟ ایا ایگون نی اون خانده ایتی برای رضا می مازد چیت نیم دار فریب میدی خام فریب مو بریم هیچ فری اینا بیان نقشه تونه نقشه سی هم نیم مخوام ایگون برمت اصلا نقشه تونه خیلی مانه ازم زاک نیم و خوبیه توی گم اچه مثل زنی زنم تو تاشیان همی ریمی تنظور رای پیکان تعدیدی کنی؟ نه تعدید هم نی تعدیدی کنی و ها؟ خوبیه توی گم چه مثلا دو ایدی مید برای رضا به من عقد ما چقدر طولی کشید؟ 20 آقا دقیقه خالی بیشتر؟ آقا خالی استاد این برادر مانه بزرگمونه احترامش هم داشتیم او رو چه اقامه زندگی ما زین ابو که الان با پسر داشتم هم یا مزام شدی هیچ چه دو زندون ایگم رضایت بده اما دول عقد کنیم سی دیگه انت تحت بیا اول عقدش کو بعدن بله حتی حرفی بوی چی آقای زنه زوری خواب روی ما احمد نه من گلم که بزن همینطوری نیه الان اقتضام همه شویتونه که دیگه مزام نبود نه اول منی هم گوشه چی جره که آره خواهم من این گوشه چی جره خب نشی گوشه قبر اصلا نیرو اما این زحمت چشی زحمت بی خود چشی زحمت مال که آقای خوشه چشی درو دوستم آمال ما صابی دونه باشه هیچ که صاحبش نیم بود خوش الان میخوام زن برمه همه زحمت چشی و زمه زحمت چشی تو زحمت چشی ایدیم ته چی ده نه من بانه اصلا عقد چه عقد بودیم که؟ نظریش کنیم ایا بعد با یه بویی خبر رضا به تا بیتمیو ایا زا عاشقی نی رضا به جو ما بیا ما بیم دعوتی عقد بیم ما روزایت دیدیم نگونی ما رو زاد دیدیم گفتیم ما با نه حرف مویاسی ممکنه پدرم نه ما ده آخری زنه و حتی بوی با عقد تو کنی حتما شاید چی دونی که بگیم به رضایت بریم ما چه دونیم الان ناش ما چه هیچی نمیدونم ایا این داداش تو چی دونی هیچی نه من به خاطر این پسر داشتم آزادش کن دوال مالی آقای من نمیدونم اصلا من نباید چی بگم دوباره یا آقا خوش باید این کنه رضایت نره دوال آقای نه قریبه چی رضا نه جو خوشه و من یه هفته برداشت بروبی 15 روز اصلا گسنه و تشنهی یه زینه نه بالای 3 شی زیرش دست کارم موزینه که بالا سرش بود
ليش بس ترى وين هي دست در نکنه ابوالبنی استاد یه چای بخور بیا تا داخل بیا تا خون چای بخور ابوالبنی گوش ما نیجر یا عاشق بی یا عاشق بی یا و ما هرچی دستور تیری تا انجام بیم ما خیلی تو گوشم نیجری داداش یه بار رفت دیدی که باز رفته بود تا با تو مکافات راتی بارم و ما هرچی کن پای نهاره نه یه فوی ناره باید ما هرچی با میگم فهمید بریم آره این اشکالی مزهش که من پایین نه بری من بیشتر پایین یا قریبه نه بیشتر قریبه نه تا ما صحبت کنیم بس یا قریبه نیسته بس اینه که زنه زیرشن چه ما خولی که چه برای روزا ما تصمیم به اون بزنه زیرشن خب بزنه زیرش بگو نه اوسا بیا اوسا استا بیا دست در نکنه استا خسته نباشی بیا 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 تا چای سرد شده بخور یعنی خب اوستا خسته نبودم نه سلام علیکم دست تای دست در نکنه خسته نباش سلام علیکم خیلی زحمت کشیدی تایی یکی رو خودش می‌بینه ماشین رو نه با ماشین نه ماشین برد نه ماشین صبح یه ماشین در بس کنیم خب هم بود لباس رنگ چاوی ناسی باید ساده سفیدی هم یه لباس بودن یارم تو بیارم شد و صبح هره چی کنیم یه روی باش تاینت و ده صبح آماده بود چی باید فکر کنم ده بالا هم فکر کنم تموم کرده به بالا بالا دیده لبنیتی استا دست در نکنه سری در نکنیم
هذا خدمة واجد دست دادن. بالا برن که این اول وزی پایش نیمورو سنسم من دست دادن. دومه ای رو بالا برن یه رو پایش هم بالایی دست دادن. چشم. تا دستن مورد بشونیم ما بفرمایید بفرمایید. ولی بفرمایید. دوستا منه بفرمایید. کتی هم اولبنی ده پیچ خطو نکنیم حتی ایسو زلو شو جواب اولبنی ای با تین هم رضا با. یعنی تین در خطو هاتیدین تی خطو بوداری با آیا ایرما رضایی. استاد دروشو نه کنم حرف حسابی من ده یعنی اغنیستیم یعنی که هم بنورم پیچ خطو نکنیم دیگه پسر داشتن آزاد کن. مثلا نام بسون. اول رضایت بگی نه. انتق باید معاف کنی. نه اول رضاعت به بیو ما یم عقدش کنیم که کار نبود اما مقداری پیلگان اضافه تر کن دار پیش برای رضاعت به تاوسم بیم عقدش کنیم بیم تو این رضاعت ما رضاعت هدی ما نیو رضاعت نیو نه خودم خودم خواهی نه دیانه عقده نه یه بو خیلی خشتنا بود تو خطنا یه دنبالی کاری ما فامیل داریم بعض داریم نیو اون جومونه دل خواهی کنیم این جومونه دل خواهی کنیم ما زیاد گول خریف خوردیم یه سیه چی سهونو اما یه چی ده نفریبه نه ما نیستم اول خواستی الان عندي نوبي لا خواستی فردا صابر اخری من هست قبول دنیکی آخرش آخه قبل رضایت یقان فلا کتابله. آقا رضاعت چه فدا میکنه مشکل نداره یعنی یه ساعت وقتی ببینی که ما بریم بیای ما این پسر داداشون آزاد پس کن. داشتی که بعدن آزاد کنی بعد از حاضری نه ابو بعد از چه آزاد کردی ها. این بالا برم اول رضاعت چه فدا که اوستو ده دو تخه بیش که میشمی یعنی نخواهر چاشن چرا چرا باشه بیای بریم. این میکسر رو بالا برم ما بالا برم من آوردم باشه بابا بریم قبول. چراش باید بریم بهش بدیم بهش بدیم بیاد یه ساعتی بیا ببرش بفرمایید. میکسر هم گفت خداحافظ تا یک خدمت ما به رضاعت اصلا راضی نیبوده که ما اول عقد کنیم بعد رضایت اصلا راضی نیست خلاف قبول میکنه علاوه شده ما بهش گفتیم به خوش قبول نشد یه ما که ملابه چسی نگو فردا ما تازه هم بهش گفتم بیا تا بریم یه ساعت ازدواج ما رو ثبت کن و بودار نگو بیره ما تا چه کار کنیم از و اینو هجام زامو بیم تازه هم بهش گفتم بیا تا بریم یه ساعت بریم رضایت عقد کنی برم رضایت بیام قبول نگو صبح برن میشه باشه فقط یه موده باصله نو تامو برم بیارم شو حالا نه امروز حالا فردا شب نیترام تنها دارم به واصل بیاریم بچینیم بیاریم صبح اول صبح بریم ببینیم که نفهمه هر کاری کنیم راضی نیا بودیم